سلامات و احترامات برای همه هموطنان افغان خود که در ایتالیا مقیم هستند تقدیم میکنم با امید اینکه جور صحتمند و سر حال باشین. من مسیح الله از افغانستان و فعلا در شهر پیستوی ایتالیا زندگی میکنم و یک تن از شاگردهای امبریش کوک پتنت می باشم که با کمک امبریش کوک پتنت و با یاری خداوند من توانستم که فولی رو حاصل کنم و به دست بیارم و امتحان نظری یا تئوری برای دریوری که هستند اونا رو به موافقت به پایان برسانم. قسمی که شما میدانین در ایتالیا فولی رو حاصل کردن و امتحان تئوری پاس کردن یا در کامیاب شدن بسیار یک کار مشکل است، خصوصا برای کسانی که مثلا به زبان بلد نیستند. دیگر اگر شما این کار را با یک نفر پروفشنال و یک نفر با